شیخ خرقانی که از عرفای بزرگ اسلامه میگه که نیمه شب دعا میکردم، ندا از آسمان آمد که ای شیخ. خیلی قشنگه، خیلی زیبا و لطیف. ای شیخ، میخواهید درونت را به همه بنماییم تا همه از اطرافت پراکنده شوند؟ ندا را گفتم میخواهی از مهر و رحمت و بخشش تو بگویم تا دیگر کسی عبادتت هم نکند؟ خیلی زیباست، خیلی طنازی لطیفی در این عبارته. ندا آمد که نه تو بگو و نه تو بگو